تا چند هفته دیگر افغانستان گواه رویداد تاریخی و حساس خواهد بود. رویدادی که در آن در مورد سرنوشت و آینده افغانستان تصمیم گرفته خواهد شد. نشست استانبول که گفته شده است ادامه روند گفتگوهای صلح افغانستان در دوحه است، قرار است در آینده نزدیک در ترکیه برگزار شود و در این نشست رهبران سیاسی، جریان‌های سیاسی از دولت افغانستان، نمایندگان اتحادیه اروپا، جامعه جهانی و ایالات متحده آمریکا در این نشست اشتراک کنند و در مورد آینده افغانستان چانه‌زنی کنند، ادامه جنگ و یا ختم جنگ. حالا می‌خواهیم بدانیم که اتحادیه اروپا که پس از فروپاشی نظام طالبان نقش مهم و کلیدی را در حکومتداری خوب افغانستان با دولت افغانستان ایفا کرده است، با چه برنامه در این نشست حضور پیدا خواهد کرد و نقش این اتحادیه در نشست استانبول چی خواهد بود؟ مهمان من در برنامه امشب آقای آرناوت پاولس، معاون سفیر نمایندگی اتحادیه اروپا در افغانستان است. Thank you, sir, for giving us time. تشکر از این که برای ما فرصت دادین. EU اتحادیه اروپا چقدر آمادگی برای برگزاری نشست استانبول گرفته است؟ آیا تا هنوز سازمان ملل متحد که میزبان برگزاری این نشست می باشد با شما به گونه مستقیم گفتگو نموده است؟ As the United Nations is going to lead the Istanbul process, did the United Nations share and talk with the European Union about the Istanbul conference? I want to know your opinions. The Istanbul conference is most probably خب، going to نشست استانبول به احتمال زیاد برگزار شود. در این مورد احزاب و گروه‌های مربوط و دعوت شده کار میکنند و به این نتیجه خواهند رسید که چه زمان و چه طوری نشست برگزار شود. این نشست بر مبنای طرح ناظرین، ایالات متحده آمریکا و دیگر طرفها خواهد بود. با توجه به پیشرفت‌های بطیء گفتگوهای صلح دوحه، توافق میان ایالات متحده آمریکا و گروه طالبان مبنی بر خروج نیروها در اول ماه می سال 2021 و موارد دیگر، بحث‌های بیشتر در مورد توافقنامه صلح دوحه است که باید در مورد آن صحبت شود. ضرورت است که با تلاش بیشتر مبنی بر توافقنامه صورت گیرد و نیز سازمان ملل متحد، ترکیه و قطر و منظور جلوگیری از خشونت‌ها برگزاری نشست استانبول میان دو طرف، هر یک جمهوری اسلامی افغانستان و گروه طالبان، مردم افغانستان و رهبران سیاسی با اشتراک کشورهای منطقه برگزار نمایند. تلاش بر این است تا اشتراک کنندگان محدود باشند و در یک اتاق با اشتراک دو طرف گفتگوها صورت بگیرد. اتحادیه اروپا نخستین حمایت کننده ملکی در افغانستان و برای ما منطقی است که در این نشست حضور داشته باشیم. با تماس با همکاران احساس می شود که حضور اتحادیه اروپا در نشست مهم است و این اتحادیه در این مورد با برگزار کنندگان در تماس است. In Afghanistan, for Afghanistan. We thought it was logical to be there. So with our contacts, we now understand that the European Union will be present at the conference in a form and a format that's helpful to get results. Okay. And of course, we're constantly in touch with the conveners to make sure this is happening. در کنفرانس استانبول قرار است سازمان ملل متحد رهبری مذاکرات را بر عهده بگیرد. بزرگترین تفاوت این نشست با نشست‌های دیگر و ویژه نشست بن که در سال 2001 برگزار شد چی خواهد بود؟ It's a good question. I think we're 20 years later and خب، سوال خوبی است. با گذشت 20 سال در افغانستان اتفاقات بیشتری رخ داده است و در این میان اتفاقات منفی
خشونت و جنگ نیز شامل بوده است. کنفرانس بن یک کنفرانس بزرگ بود که در مورد شریکسازی قدرت بوده است و این برمیگردد بر تاریخدانان که نتایج آن کنفرانس را چگونه ارزیابی می‌کنند. اما کنفرانس استانبول کوچکتر است که بخش یک پروسه است. تنها در مورد شریکسازی قدرت نیست، بلکه حکومتداری است و اینکه چطور یک کشور در آینده رهبری شود. افغانستان 20 سال قبل نصف نفوذ فعلی را در خود داشت، اما افغانستان فعلی رشد کرده است. نسل جوان که بیشتر با هم وصل هستند، پس حالا در یک جهان دیگر قرار داریم. از این لحاظ کنفرانس ترکیه اهمیت خود را دارد، اما نمیتواند مانند کنفرانس بن تاریخی باشد، الا اینکه موفقیت بزرگ را در پی داشته باشد. نشست استانبول چقدر میتواند افغانستان را از بحران چند دهه جنگ نجات دهد؟ Would save Afghanistan from decades of war? That is the big main question, but این سوال بزرگ و اصلی است. کنفرانس ترکیه مثبت است و توجه منطقه و کشورهای بین المللی را با خود دارد و انرژی بیشتر به منظور برگزاری نشست روی دست گرفته شده است. خب چند روز قبل نشست قلب آسیا را شاهد بودیم که در آن توافق شد که صلح بر افغانستان مهم است، انتخابات مهم است، خشونت‌ها باید متوقف شود. ما باید از این فرصت‌ها استفاده کنیم و به پیش حرکت کنیم. مفهوم کاهش خشونت‌ها یک مفهوم گنگ است و این مشکل است و اتحادیه اروپا این مفهوم را نمیپسندد. چیزی را که ما همه میخواهیم آتش بس است و نتیجه مهم این نشست همین است. What we all want is a ceasefire. The ceasefire would be a very positive outcome of the conference. So you think like that's going to be a ceasefire after the Istanbul conference, or? This is something we should strive for. If a ceasefire, if Istanbul gives a ceasefire, it will be a huge success and it will be to the complement of all the parties present in Istanbul. If suppose that اگر نشست استانبول هم مانند نشست دوحه وقتگیر باشد، چقدر میتواند برای وضعیت امنیتی خطرناک باشد؟ Istanbul will aim to produce a shorter set of results. نشست استانبول هدف مشخص دارد و یک بسته نتیجه بخش را در قبال خواهد داشت. ما تلاش میکنیم که با آتش بس دست یابیم و خشونت‌ها کاهش یافته و یا هم حداقل متوقف شوند، طوری که ماه مبارک رمضان نزدیک است. نشست دوحه به جزئیات میپردازد، اما نشست استانبول نباید به جزئیات بپردازد، بلکه بالای پرنسیپ ها توافق صورت گیرد و پرنسیپ بزرگ انتخابات است. این پرنسیپ ها چی خواهد بود؟ I can have let's say a general I can express the European Union's view on those principles, on important principles, but it is the EU is the conference is not there yet. خب من نظر اتحادیه اروپا را مبنی بر این پرنسیپ ها
با شما شریک می سازم. اما کنفرانس هنوز برگزار نشده است. ما دعوتنامه مبنی بر اشتراک در این نشست به دست نداریم و نیز هیچ طرف دیگر و اما کار بالای برنامه‌ریزی آن جریان دارد. We understand that one of the principles discussed, or a number of the principles discussed, have been discussed before in Doha. تعدادی از ارزش‌ها که قرار است در این نشست صحبت شود، البته که تعدادشان قبلا در نشست دوحه به بحث گرفته شده است. افغانستان باید یک کشور مستقل باشد، اسلامی باشد که است، کشور بی‌طرف باشد و چیزی که بسیار مهم است چگونه بودن سیستم حکومتداری است. What is your system of governance? And we know, and the EU and other diplomats and myself have heard from people of Afghanistan. چیزی را که من از دیگر دیپلمات‌ها و مردم افغانستان شنیده‌ام، انتخابات ارزش برای افغان هاست و این یک مفهوم وارد شده از دیگر کشورها نیست و این یکی از عناصر است. It's not because elections in the past have created a lot of discussion in Afghanistan, a lot of problems that we should do away بحث with. فقه اسلامی در سیستم حکومتداری مفهومی است که در قانون اساسی گفته شده است که هیچ چیزی در مغایرت با قانون اسلام نباشد. اما این بحث باید از مجراهای سیاسی صورت گیرد، نه از مجرای خشونت. Islamic conscience, if you want, is present in the laws of the country because the laws are subject to the constitution and the constitution says nothing can be against Islam in Afghanistan. Same thing for the courts. Is that enough or do you want something more? This is an important debate, but the debate should be held in a political way and not in a violent way. Okay. Yeah, but چه دلایلی وجود داشت که حکومت افغانستان و طالبان نتوانستند در نشست دوحه به نتیجه برسند تا اینکه جهان تصمیم به برگزاری نشست استانبول بگیرد؟ Yes, I understand. من می‌دانم که 6 ماه با هم بنشینیم و راه حل پیدا نکنیم و چطور امکان دارد که در 10 روز با یک راه حل دست بیابیم. خب، طوری که من گفتم این نشست در مورد پرنسیپ‌های بزرگتر مانند آتش بس بحث خواهد کرد که امکان دارد و یا هم خیر. نه در مورد خطوط سیستم حکومت آینده افغانستان. در این نشست دو طرف جمهوری اسلامی افغانستان، گروه طالبان اشتراک خواهند کرد و زیر چتر یک اتاق گفتگو خواهند کرد. این میان افغان هاست، البته که اندک آهسته خواهد به پیش رفت. در این اتاق دیگر طرف ها نیز حضور خواهند داشت؟ صلح در کار نخواهد بود که کشورهای منطقه از آن حمایت نکنند و طبعا اشتراک خواهند داشت. The region has to support peace. You mentioned about the election, the principles that's going to be. خط سرخ برای اتحادیه اروپا در روند گفتگوهای صلح میان دولت افغانستان و طالبان در نشست استانبول چیست؟ The numbers are not high and too much like Doha. What is the red line of the European Union? If suppose you participate in the Istanbul conference, and what would be the red line? The EU, and I think lines are not a good way to deal with politics. خطوط راه خوب برای معامله با سیاست نیست، بلکه خطوط برای چارچوب است، برای دیدن تصویر وسیع‌تر. هدف همه ما رسیدن افغانستان به صلح و ثبات است.
رشد اقتصادی و پیشرفت افغانستان است. مردم بسیار صدمه دیده‌اند. بیشتر از 40 سال می شود. ما باید تلاش کنیم این که همه را چطور متوقف کنیم. اگر اجماع کلی برای حل این چالش میان مردم افغانستان و گروه طالبان وجود داشته باشد، پس کی در مقابل هدف مثبت ایستاده خواهد بود؟ طوری که ضرب المثل است که ذائقه غذا بعد از خوردن آن معلوم می شود. هر سیستم حکومتداری دیده شود که چطور است و چگونه تطبیق می شود. اتحادیه اروپا و جامعه جهانی با افغانستان در کنفرانس ژنو بالای بعضی از پرنسیپ‌ها توافق کردند که با هم کار کنیم و آن یک موفقیت بزرگ بود. ما اعلام کردیم که با افغانستان کار میکنیم، اما در یک چارچوب و اصول و شرایط و یکی از شرایط جامعه جهانی احترام به حقوق بشر، اطفال، بانوان، اقلیت‌های مذهبی و امثال هم است. A society which respects human rights for everybody, for men, for children, for women, for religious minorities. چرا این طور میگوییم؟ شما اینجا بیرق‌ها را می‌بینید و این یک توافق در داخل سازمان ملل متحد است و یک توافق با فامیل کشورها است و اینها بر اساس پرنسیپ‌ها و ارزش‌ها صورت گیرد. زمانی که به طور کلی می‌بینیم هر کشوری که خوب عمل کند و حقوق اساسی اتباع کشورش را احترام و حفظ کند، در واقع همان کار بزرگ را انجام داده است و حمایت می شود. در مورد افغانستان این ارزش ها نیز باید مد نظر گرفته شود و در نهایت امر حفظ شود. About the women, they're very much concerned of their future. بانوان که نیمه از جامعه افغانستان را تشکیل می‌دهند نگران آیندهشان هستند و چه تضمین باید بر آنان داده شود؟ It is fundamental. Women are half the population. They're half of the students, half of economic power. بله، بانوان افغان بخشی از جامعه نیمه دانش آموزان را تشکیل می‌دهند، نیمه از قدرت اقتصادی هستند. در این جامعه زمانی که به پیش حرکت می‌کنیم باید هر کس فرصت اشتراک را در پیشرفت و توسعه داشته باشد. رفتن به پیش انتخاب شخصی است. 25 years ago until 20 years ago. What happened then left scars. And unfortunately from what we see and hear ما از بانوان شنیده ایم که چقدر از 5 سال دوره طالبان در هراس و ترس بودند و کماکان هنوز هم هستند. But then they add within based on Islamic values. And then what we hear from the negotiation team and from others, they say, okay, what does that mean? And then it's full stop. موردی را که ما از طالبان میشنویم میگویند که بله، ما به حقوق بانوان احترام و ارج قائل هستیم و بعداً میگویند که این احترام بر اساس ارزش‌های اسلام صورت میگیرد. خب زمانی که پرسیده شده است پس وضاحت در این مورد نمیدهند. Am I not following Islamic rules? Well, this is the way it happens. And the women in my country enjoy full rights and equal treatment with men. آیا پس از توافق صلح میان دولت افغانستان و طالبان اتحادیه اروپا آماده همکاری از لحاظ مالی با دولت افغانستان است و تحت چه شرایط این همکاری صورت خواهد گرفت؟ همکاری ما چند وجهی است. ما عملاً کمک‌های بشردوستانه داریم.
و این کمک ها مستقیم به مردم نیازمند صورت می گیرد و این ادامه پیدا می کند. ادامه کمک های بشردوستانه اتحادیه اروپا در هر کشور ادامه دارد. در بخش انکشاف باید بگویم که این بخش تکنیکی است و این شامل تعلیم و آموزش، ساختارها و صحت است. بعداً می‌بینیم با حکومت آینده افغانستان هرگاه شرایطی که ما در کنفرانس ژنو گذاشتیم میتواند اجرا شود. خوب، بعداً هرگاه یک طرف دیگر بگوید که در مورد شرایط کنفرانس ژنو مجدد مذاکره شود، من نمیتوانم در این مورد چیزی بگویم. اما مجدداً بحث در مورد منافع و انکشاف کشور خواهد بود. اما چیزی که واضح است، کمک کنندگان هرگز چک سفید را امضا نمی کنند. طالبان چقدر به تعهداتشان مبنی بر امضای توافقنامه صلح با طالبان عمل کرده است؟ ارزیابی های اتحادیه اروپا در این مورد چیست؟ Do they act upon their agreement made with the United States or no? Well, the agreement or most of it is made public. بیشتر بخش‌های این توافقنامه عمومی شد و می توانیم آن را بخوانیم و ارزیابی کنیم که کدام بخش عملی شده و کدام آن نه. بخشی از عناصر آن گنگ است و بخش آن تشریح شده است. بیشتر از ناظرین میگویند که طالبان نهایت جدی هستند هرگاه در مورد چیزی باشد که آنها به دست بیاورند، اما گنگ است زمانی که چیزی را انجام دهند و یا چیزی را بدهند. این مربوط ما نیست که در مورد آن تبصره کنیم، اما هر کس عملکرد هر دو طرف را نظارت میکنند. ما باید فراموش نکنیم که در عین روز ایالات متحده آمریکا توافق دیگر را با جمهوری اسلامی افغانستان به امضا رساند و اعلامیه همچنان صادر شد. I think the fact that everybody once stopped thinking, well, actually not everybody, but at least on the international side and the Afghan side, that there is a military solution to the conflict, and there is no military solution. The two sides. فکر میکنم حداقل در سطح بین المللی و سطح افغانستان همه به این عقیده هستند که قضیه صلح افغانستان راه حل نظامی ندارد. هر دو طرف به این باورند که راه حل نظامی وجود ندارد و در جای قرار دارند که هستند و کاری را انجام میدهند که انجام میدهند. ما باید یک راه حل سیاسی پیدا کنیم. ما از جانب گروه طالبان میخواهیم که خشونت‌ها را متوقف سازند و برای پایان بحران افغانستان اجماع شکل گیرد. شریک ما جمهوری اسلامی افغانستان است و از طرف دیگر طالبان هم یک واقعیت است که باید مد نظر گرفته شود، اما در یک سطح هیچگاه قرار ندارند. Their partners are 34 million Afghan people. Those people cannot be ruled by force. They have to be ruled by a consensus, a political consensus. Everybody understands that. Whether you make deals in your family or in your village or in your district, there has to be a certain level of consensus. So it's up for all the sides to find that consensus. And hence my appeal to the Taliban to stop the violence, to sit down and to make a deal. Our partner is the Islamic Republic of Afghanistan. On the other hand, we see that the Taliban are a reality. So we also address that reality, but they're not at the same level, of course. Regarding my previous question, با امضای توافقنامه صلح میان امریکا و طالبان، گفتگوهای صلح میان افغانان در دوحه
میزان خشونت‌ها بلند است و هر روز قتل‌های هدفمند از جمله خبرنگاران، فعالان جامعه مدنی، عالمان دین، بانوان مورد هدف قرار می‌گیرند و طالبان هم مسئولیت این حملات را نمی‌گیرند و از طرف حکومت طالبان را مسئول این قتل‌ها می‌دانند. به نظر شما آیا این کار طالبان است؟ اگر نیست پس کیها در پی این قتل‌ها عنوانان در پی چی هستند؟ اتحادیه اروپا یک نهاد سیاسی است. بخش استخباراتی ندارد و پلیس هم نیست که این موارد را بررسی کند. بنابراین یک نهاد مستقل این موارد را بررسی شفاف نماید. اما هر کسی که این عملکرد را انجام می دهد یک جنایت جنگی است و این قابل مجازات است. این نمره سیاه و سرخ برای هر کسی است که این عمل را انجام می دهد. خواست ما این است که کشتار افراد ملکی باید متوقف شود و این عمل در نهایت امر منفی است. Stop this violence, stop the killing of civilians. You kill the heart and you aim for the heart of society and it's so negative. چین، هند، روسیه، ایران و پاکستان به نظر شما چقدر صادقانه برای صلح افغانستان تلاش میکنند؟ بدبختانه زمانی که به تاریخ نظر میاندازیم، قدرت‌هایی که افغانستان را احاطه کرده است همیشه علاقمند به این قطعه زمین بودند و راه حل همیشه این بوده که از افغانستان خواسته شده که بی‌طرف باقی بماند. من میخواهم بگویم که هرگاه منافع کشورهای منطقه و حتی دیگر کشورها مد نظر گرفته نشود، بعداً بی‌ثباتی در این کشور خلق می شود. به صورت مشخص پاکستان چقدر صادقانه برای صلح افغانستان تلاش کرده است و می کند؟ After and during the Christmas break, what we call Christmas. در جریان و بعد از جشن کریسمس و وقفه گفتگوهای صلح دوحه، ملا برادر و تیم وی به پاکستان سفر کردند و از بخش‌های مختلف آن کشور دیدن کردند. خب این انکار ناپذیر است که طالبان جغرافیای حضوری در پاکستان دارند و حال چطور از این حقیقت استفاده میکنید و از پاکستانی ها تقاضا کنید که بعضی از مردم را در جغرافیای خود دارید و با آنها چطور معامله میکنید. حقیقت این است که خشونت ها ادامه دارد و تقاضای جهان است که خشونت ها باید در افغانستان متوقف شود. It is the end result that counts. And now we have the fact that there's continued violence. There's an appeal from the world to stop that violence. So, of course, the role of Pakistan and that will be extremely important. The last question, based on the به عنوان سوال اخیر، بر اساس این وضعیت و رویدادهای آینده افغانستان، شما افغانستان را در آینده چگونه ارزیابی میکنید و در کدام جایگاه این کشور را شما میبینید؟ It's not the first time in Afghanistan. I am struck by the, let's say, خب من اولین باری نیست که به افغانستان آمدم. من از مقاومت افغانها متعجب هستم. من خوشبین هستم که افغانها استعداد یادگیری خوبی دارند و سریع می‌آموزند. شما حرکت می‌کنید و به پیش می‌روید و این برایم بسیار خوشبینانه است. من خوشبین هستم از این لحاظ، اما قلب من نیز برای مصیبت‌هایی را که مردم افغانستان متقبل می‌شوند و آن همه در نهایت صرف برای به دست آوردن قدرت است. بنابراین ما باید از این وضعیت بیرون رویم. Thank you very much, sir, for giving us تشکر از time. شما که دعوت ما را پذیرفتید. Thank you.